سلام عزیزان، به بازار کشاورزی خوش آمدید. امروز در خدمت یکی از کشاورزای پیشرو هستیم که در سالیانه کشت‌های مختلفی رو انجام میدن، مخصوصا تو بحث زراعی. اقدام کردن امسال به کشت نخود دیم. آقای کرمانی، یه مقدار در رابطه با مزرعه نخودتون توضیح بدید و اینکه کشت کردید و کار از کی شروع کردید. عزیز من سال دوم این کشت می‌کنم. یک بار سال 1401 کشت کردم. بعداً این نخود بذرش از کرمانشاه آوردم به نام عادل پای بلند که اساساً دیم هستن. پایش نخود دیم است، نیازی به آبیاری نداره، ولی چنانچه اگر زمستان بارندگی برف خوب باشه، هرچی رطوبتش بیشتر باشه بازدهیش بهتره. هکتاری 37-8 کیلو کاشتم و همکارا که تو کرمانشاه میکنن تا 1.5 تن برداشت میکنن. البته اونجا میزان بارندگی اونا بالای 400 میلیمتر، اینجا چون بین 200 تا 250 میلیمتر یه خورده بازدهیش ضعیف‌تره. خب، خدمت اون دسته از علاقمندان به کشت محصول نخود میخوایم عرض کنیم که این تجربه خوبیه از تجربه که آقای کرمیان دارن و نخود دیمو کشت کردن. توضیح بیشتر میدن که حالا آبیاری هم نداشتن ظاهرا و به امید نزولات آسمانی بودن و اینکه تا به حال هم بارندگی، حالا در سال 403 که ما هستیم، بارندگی نسبتا خوبی بوده. میخوایم ببینیم که با این شرایط که حالت دیم داره عملکرد خوبی خواهند داشت یا نه. هرچی بارندگی بیشتر باشه، البته من سال 401 یک مقدار از این زمین رو آبیاری با آب دادم، یعنی آبیاری کردم، ولی چندان تأثیری نداشت چون پایه دیم هست. فقط بستگی به فراوانی باران داره. آبی که من دادم تقریبا هزینه کردم، حساب کردم، دیدم که نه، چندان تغییر نداره، چون آب پای نخودی نباید بمونه. این باید مثلا بعضی هست، البته نوع دیگه است که آبیه میشه آبی کاش، ولی اینو آب نباید پاش بمونه، فقط به صورت بارانی یا به صورت باران باشه. خب اونجوری که خودشون گفتن مثل اینکه از دیما اقدام به کشت کردن. یه مقدارهای کرمه بیشتر توضیح بدید که چه اقداماتی رو تو مرحله کاشت و داشت انجام دادید تا محصول رو به مرحله برداشت نزدیک کردید. مثلا این نخود پاییزه است، اینو باید از 15 آذر نهایتش تا آخر دیما بکاری. یه شخم عمیق میزنی، بعدا من اینو به وسیله دستگاهی که ذرت میکاریم به صورت ردیف هم که ملاحظه میکنیم ردیف کاشتیم. این حسنش اینه که میتونیم ویژینای داخل ردیفا رو یا با کلتیواتور ذرت ویژین کنیم، چون بعدا تاریخ کاشتم 28 دیما بود. مثلا چون خوشسالی بود، پاییز بارون نیامده بود، نتونستم شخم بزنم، مجبور شدم زیرکن بزنم. زیرکن که زدم نخود بیشتر تشنه میشه، چون شخم شفافتر میشه. بعدن تاریخ 5 اردیبهشت ماه من اینو یه سم نازک برگ زدم، یعنی علفکش باریک برگ زدم که گندم و چوبدار و یولاف داشت سوزوندش، فقط مون علفای پنبرگش. بعدن به وسیله کدوم علفکش زدین برای کنترل باریک برگ‌ها؟ تو دفترم یادداشت کردم، گالان سوپر. بله اون زدم. نازک برگاشو از بین برد. الان اگه بخوام بالای مزرعه هم بریم نگاه کنیم خوش مشخصه. بعدن برای مهار پنبرگش کلتیواتور ذره زمان تو شیاران نشان میدم، مشخص میشه کلتیواتور این علفا رو کنده. فقط تو ردیف نخوداری که دیگه کار کرد دست آوردم، خیلی راحتم در دست ویژینش کردم. خوبیش در اینه که چون آب نمیخوره ویژینش هم راحته. اصلا این اگر بارندگی باشه با آب خوردن هیچ فرقی نمیکنه، چون من خودم 2 بار که ماشا رفتم نگاه کردم، اینا هکتاری 1.5 تن برداشت میکنن و نخودشون تا 70 سال ارتفاع بلند میشه، ولی با اونم بستگی به شرایط باران داره. البته اینم اضافه کنم که برای کنترل علف‌های پنبرگشون هم میتونستن از علفکش لونتاگران استفاده کنن که ترجیح دادن که از عملیات مکانیکی وژین استفاده کنن. خب علفکش دیگه ای هم هست که تو بازار الان موجود نیست، وارداتی به دلیل تحریما وجود نداره. چالش محصولی از شرکت بایره که دسترسی بهش سخته، ولی در هر صورت همونجوری که مشاهده میکنید به خوبی علف‌ها رو کنترل کردن، هم باریک برگ‌ها و هم پنبرگ‌ها رو مزرعه تقریبا خوبی دارن. و اینکه آقای کرمیان عزیز بفرمایید که همونجوری که گفتید آبیاری که اصلا انجام ندادید و فقط به امید آب انجام ندادم و
سال 1401 چون یه بار تجربه کرده بودم نسبت به هزینه کردم تاثیر نداشت. فقط یه از کردم فقط بارندگی هرچی بیشتر باشه این خودش تامین رطوبت میکنه. آب یعنی براش اصلا رضایت بخش نیست. بخاطر این پایه البته نخود همین نخود پای آبیش هم هست که مثلاش فرق کنه. میخوام ببینم که علیه آفت خاصی سمپاشی انجام دادید، مبارزه انجام دادید یا پارسال یعنی سال 1401 یک زمین قطع زمین هم که نزدیک جایی بود که اطرافش سال گذشته کاهو کاشته بود، یعنی گارچ کلمه ساقه خار بود که اونو با چیز تقریبا بخوام با تومه سبوس گندم با سم قاطی کردم پاچیدم سوین. آره حالا من از بله از کریمکش سوین. آره تو تومه گذاری ما اینو سبوس گندم با یه سمی رو قاطی کردیم زدیم و اونو مهار کردیم. هیچ گونه ما سمی در این 2 سال نیاز نبوده. امسال هم یه خورده اوایل برگسوز میشد. من فکر می‌کردم که به خاطر مثلا ساقه خاری یا برگخاری، گفتن که نه اینا به خاطر تنش آبه، چون آب اینجا بارندگی کم بود این تنش تو نخودمون داشت. خب سبوسو با کرمکش سوین استفاده کردین و در خاک تومه درست کردین. زمانی که می‌خواست سبز بشه داشت میزد از ساق اینا رو. بله. میزد ما سبوس گندم با اون مخلوط کردیم، پاچیدیم که اونو مهار کردیم رو خاک. پاشیدید رو خاک. روی همین زمین آره دیگه دستواش کردیم. اونم دلیلش باید این بود که چون زمینی که ما اونجا کاشته بودیم سال قبلش کاهو بوده. این کاهو باعث شده که این کرم ساقه خار اونجا زمین همونجا ماندگاری داشته باشه. اونم که با اون خیلی راحت هم اونو مهارش کردیم و نخود بهترین نخود اتفاقا اونجا چیزی اون زمین ما نخود خوبی هم چیدیم تو مهارش کردیم. ببینم اضافه کنم که همونجوری که گفتن برای تهیه یعنی تولید طعمه از سبوس به همراه کرمکش سوین استفاده کردن که البته از چرخه سموم خارج شده، با نام عمومی کارباریل هستش این سم، یعنی این آفتکش، و اینکه به سختی هم الان تو بازار موجوده چون از چرخه سموم خارج شده، اما بسیار عملکرد خیلی خوبی داره. خب اگه یک جوونی بخواد هر محصولی رو تو فضای کشاورزی وارد بشه و این کار انجام بده، با تمام مشکلاتی که میدونم شما همیشه دارید سالیانه، هم بحث آب هست، هم بحث تهیه آفتکشاتون و هزینه هاشون و بحث تهیه کودها، بهشون توصیه میکنید که وارد این پیشه بشن یا نه؟ بله عزیز جان، واقعا کشاورزی شغل پردرآمدی اگر مدیریت خوب باشه. خب ممنون از شما آقای کرمیان عزیز، ممنون از بینندگان عزیز و مخاطبین بازار کشاورزی. خیلی ممنون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.